کاپیتان یعقوبوف نجمدین مویدینوویچ فرمانده روت پولک یکم تانکی دیویزیای دوم سوورای تمان یکی از واحدهای مشهور ارتش روسیه به هلاکت رسیده است. اگر عمر وفایش میکرد امسال کاپیتان یعقوبوف به سن 37 میرسید. درباره مرگ نجمدین یعقوبوف خاله او سفرگل شریفووا روز 28 ماه سال 2024 در فیسبوک با نشر یک مرسه پرسوز خبر داد. سفرگل شریفووا درباره کی و چگونه و در کجا جان باختن جیان افسرش چیزی ننوشته است. درباره کی و در کجا به خاک سپردن نجمدین یعقوبوف نیز چیزی گفته نشده است. بسیاری ها در زیر این خبر به نزدیکان مرحوم اظهار همدردی کردند و برای نجمدین یعقوبوف از درگاه الهی رحمت و مغفرت و آخرت آباد را طلب کردند. منابع اوکراینی از جمله مرکز میراتوارتس و گور یا سرایوست جاسوسی ارتش اوکراین هنوز ماه مارس سال 2022 یعنی در روزهای اول شروع جنگ روسیه به ضد اوکراین نام قریب 1000 افسر و عسکر دیویزیای سوورای تومان را بر روی خط جنایتکاران جنگ شامل کردند. بنابراین منابع دیویزیای تومان از روز اول جنگ یعنی از 24 فوریه سال 2022 به جنگ ضد اوکراین سفربر شده است. در این روی خط نام کاپیتان یعقوبوف نجمدین نیز بود. بر اساس معلومات منابع اوکراینی رقم شخصی کاپیتان یعقوبوف ت 05343 و وظیفش فرمانده روتا پولک یکم تانک دیویزیای دوم سوورای تومان بود. محل استقامت دائمی واحد نظام قسم حربی رقم 58198 واقع در شهرک کلینینیتس ولایت مسکو گفته میشد. روسیه 24 فوریه سال 2022 با بهانه گوی و حمایت از اهالی روزبان دنباس به اوکراین حمله کرد. طی 2 سال جنگ مقامات روسیه آن را همچنان سرسختانه نه جنگ بلکه عملیات مخصوص حربی نام میبرند. از هر دو طرف نزدیک 200,000 نفر کشته شده، تقریبا 500,000 آدم زخمی و 10 میلیون اوکراینی گریز شدند.